فهمیدی؟ معشقی ها را تیر کردیم چولش خیسته یاد از مکده فهمیدی؟ همین تنها بهتر است بیش قرار خانه دقیقه از خود چی کنی؟ دقیقه از دیگه نمی دیگه راه نیست چی کنی؟ حتی تلفنی خوش ندارم که یک بچه قصه کنم ایف وقتم بچه های زمانه کلش کنی آرامیز با خدا کنیست فقط استفاده این تلفنی استفاده میکنه به درد نمیخورم تو تنها میشی قرار ریلکس آرام ما گپم زدیم قسم کردیم بی غیرت کنی فقط دفعه فکر سکس هستم اصلا با خدا چانس نمیده که تو را بشناسی در روز دو ماه سکس گپ میزنه بچه های زمانه فقط استفاده تنها بیشی اجازه نمیتم که ما کسی من استفاده کنه عکس مرا ماندی زندگی نمیخوایم استفاده شوم ما زیاد مردار امتحان کردیم یکیش خوب نیست کلش استفاده جز با خدا تلفنی کچ گم بزن استفاده میکنه کچ رابطه بگیر استفاده میکنه اینم است حالا که من در تیک تاک مشهور شدیم حالا کلگی مرا میشناسه که از ترس کس جرا دوستی نمیکنم فیلم ما میکشه سایکو بیکن تا سینم فول دقه آوردیم آدم دپریشن میگیره دقه میادی دل تنگ میشه در خانه کلان تناستم اما لایف ششتیم وقت خواهی نمیکنم که نترسم من نمیگم هر انسان با خود یک چیز است هر کس خودش با خودش مهم است شاید من با تو مهم نباشم اما با خود مهم هستم تو میگی که بسیار در نظرت میایی شاید تو در پیش من هیچ نباشی اما خودت با خودت مهم است هر کس شخصیتش هر کس شخصیتش از تیک تاک رفتم بهترین دوستت بودم
و من در شخصی که مسیج میکنن او بیا اینجا من دالند هستم، بیا مرا دعوت میکنه بیا اینجا. من که هیچ کس نمیرم، که هیچ کسی حیف وقتم که برو میمان شم یا میمان کنم. حیف وقتم که تلفنی گپ بزنم. خدا اصلا هیچ کس اعتماد نمیکنم دیگه. من در زندگی خود خیلی پلانا دارم. اصلا خودم میخوایم خودم باشم، نمیخوایم مرد زندگی ما جور کنه. من میخوایم خودم زندگی خود جور کنم. در خارج هستم، نمیخوایم محتاج مرد باشم. و شوق علاقه چیزا که سابق داشتم دیگه ندارم.